106 روز مونده تا انتخابات 2024 آمریکا. من اول واقعا فکر میکردم که این انتخابات خیلی کسل کننده باشه، چون یه جورایی تکراریه، تکرار 4 سال پیش بایدن و ترامپ رو دیدیم چجوری ان تو رقابت. ولی واقعا کسایی که دارن این فصل از انتخابات رو مینویسن عالی دارن عمل میکنن. یعنی بایدن نمیتونه درست حرف بزنه، مغزش رو از دست داده، یه پاش تو گورشه، کووید گرفته، از اون ور ترامپ جا خالی میده مثل میتریکس، از سوء قصدا جان به در میبره، شهید زنده میشه. حالا هم در مورد بایدن هم ترامپ صحبت میکنیم، ولی واقعا اگر این یه فصل تلویزیونی بود، یعنی واقعا نویسنده داشت، میگفتم این باور کردنی نیست. یعنی این یه ذره دیگه دارین پیاز داغش رو زیاد میکنین. و البته انتخابات آمریکا و دنبال کردنش برای ما توی ایران مهمه، چون تو زندگی روزمره‌مون تاثیر مستقیم میذاره. مثل سریال ترکی میمونه که مثلا دختره به پسر برسه، نه تنها خوشحال میشیم بلکه حساب بانکی اونم میره بالاتر. اگه نرسن حساب بانکیمون فقیرتر میشیم و چون خیلی تاثیر داره تو زندگی ما، استرس آدم میسقفه به سقف، میچسبه به سقف. و البته متاسفانه خیلی فرق زیادی بین این دوتا کاندیدا نیست. تو خیلی مسائل فرق ندارن، مخصوصا تو خاورمیانه فرقی ندارن. جفتشون علاقه‌ای به برجام ندارن، جفتشون به نتانیاهو خیلی اهمیت میدن، حتی اگه به ضررشون تموم بشه، و میخوان باش دوست بمونن. نمیدونم چرا، ولی به خاطر همینم هست که من دارم کمپین رای بی رای در انتخابات آمریکا رو شروع میکنم. تنها راهی که آمریکا آدم میشه اینه که رژیمش رو عوض کنیم، یا حداقل اگر رژیم عوض کردن تو آمریکا خیلی هزینه بره، در حداقلش اینه که میتونیم مشروعیت ندیم به این نظام آمریکایی. راستش به خاطر اینکه بایدن کاملا خیلی ضعیف عمل کرده، امیدمو به اصلاحات در آمریکا از دست دادم. بیاین کاری نکنیم که دولت آمریکا با این انتخابات بر خودش مشروعیت بخره. در انتخابات 4 سال پیش 2020 رکورد چیکوندن، 62% رای دادن. اونم بیشتر به خاطر اینکه نمیخواستن یه کسی مثل ترامپ انتخاب بشه، ولی این یعنی یه چیزی حدود 40% مخالف این حکومت بودن. طبیعتاً مخاطب این کمپین رای بی رای آمریکایی‌ها هستن. من دسترسی بهشون ندارم، لطفاً شما به دوستای آمریکاییتون اینو توضیح بدین. اگر بگید که من یه همچین درخواستی ازشون دارم، فکر میکنم قانع بشن. ولی جدی، قبل از اینکه در مورد شهید زنده ترامپ صحبت کنیم، اول بریم سراغ بایدن و اتفاقاتی که تو این 1 ماه افتاده. تقریبا 1 ماه از مناظرش با ترامپ میگذره و انقدر بد عمل کرد توی این مناظره و تو این چند هفته هم مصاحبه‌های مختلف به شبکه‌های مختلف داده و اصلاً نتونست خودش رو نجات بده. دموکرات‌های مطرح تصمیم گرفتن که حالا هم پشت درهای بسته و هم یه جورایی توی رسانه ها دارن فشار میارن به بایدن که خودشو از رقابت بکشه کنار و بره بازنشستگیش بکنه، بره با بچه نوه‌هاش مثلا بازی کنه. Dealing with everything we have to do with look, if we finally beat Medicare. Thank you, President Biden. President Trump. We finally beat Medicare. یک سری دموکراتای گردن کلفت حزبی الان هستن که میگن که بایدن باید بره کنار. چاک شومر رئیس حزب تو سنا، نانسی پلوسی، حکیم جفریز، اوباما و هیلاری کلینتون عملاً خیلی عموماً چیزی نگفتن، ولی از طریق همکارا و زیردستی‌ها و نوچه‌هاشون دارن این لابیگری رو میکنن که بایدن رو بندازن بیرون. و واقعاً هم تقصیر خود بایدنه. یعنی
این مصاحبه ها و اون مناظره تنها چیزی که مردم آمریکا میخواستن ببینن، تنها هدفی که بایدن داشت این بود که نشون بده که سر حال، میتونه حرف بزنه، ذهنش خوب کار میکنه و شارپه به قول معروف. ولی اصلا هیچ کدوم از اینا نبود و صحبت کردنم برای رئیس جمهور مهمه. یعنی تنها شاید بشه گفت مثلا 99% کارش اینه که یه موضوعی رو بفهمه، تصمیم بگیره و بتونه تصمیمش رو منتقل کنه به همکاراش، به کشور. اگه نتونه خوب تصمیم بگیره، اگه نتونه خوب حرف بزنه، عملاً رئیس جمهور خوبی نمیشه. خود بایدن میگه که من حالا یه شب بد داشتم و چون رئیس جمهور خیلی خوبی بودم تو این 4 سال، پس در نتیجه رئیس جمهور خیلی خوبی هم خواهم بود در 4 سال آینده. ولی هر کسی که یه پدر بزرگ مادر بزرگ پیر داشته باشه میتونه ببینه که این قضیه درست شدنی نیست و همینجوری هی بدتر میشه. حالا ممکنه که توی این چه میدونم 100 روزی که مونده به انتخابات تغییر خیلی عجیب غریبی نکنه و خیلی بدتر نشه، ولی 4 سال دوام نمیاره این فرد و شاید خوب باشه که بره کنار. بعد از مناظره یه سری نظرسنجی اومد بیرون. ترامپ اینجا 17 جولای یه ذره زد بالا، ولی همچنان خیلی قوی نیست ترامپ. یعنی با اینکه خیلی خیلی محبوبه بین یک سری افراد طرفدارش، خیلی در یه قشر خیلی بزرگم خیلی نامحبوبه و بایدن یا هر کاندیدای دیگه یه ذره مسیجینگشون رو درست بکنن، یه ذره پیغام‌ها رو درست کنن، یه ذره راحت‌تر بزنن، یا امیدی باشه که این طرف 4 سال دوام میاره، میتونن ترامپ رو راحت ببرن. تو آمریکا الکترال کالج یه سیستم رایگیری خاصه که حالا الان وارد جزئیاتش نمیشم، بعداً میتونم اگه بخواین، ولی باعث میشه که یک سری ایالت‌ها رقابتی بشن و اینا مهم میشه. الان ترامپ توی 1 2 3 4 5 تا از این 7 جلوه و اینجوری که داره پیش میره شانس ریاست جمهوری از بایدن خیلی خیلی کمه. امروز که 31 تیره هنوز از رقابت نکشیده کنار، ولی شاید این هفته یه نشنال کانونشن دارن که دوره هم جمع میشن و رسما کاندیداشون رو اعلام میکنن که 1-2 هفته دیگه است. اگر تا اون موقع نکشه کنار از رقابت، عملا دیگه دموکرات‌ها فکر کنم تصمیم گرفتن که اگه خودش نره به زور نمیندازنش کنار، چون هرج و مرج خیلی زیاد میشه. و البته اگر بره کنار بعد مسئله میشه که کی بیاد به جاش، که الان کامالا هریس جلوه که وایس پرزیدنت الان، ولی شاید اونم یه ذره قضیه پیچیده بشه که در روزهای بعدی باتون در موردش صحبت میکنم. بریم سراغ ترامپ. حیف شد. فقط میخوام بگم که حیف شد. وارد جزئیات نمیشم ولی واقعا حیف شد. یه نکته جالبی که بعد از این سوء قصد به جون ترامپ هست اینه که یه ذره ریاضی که تو ذهن ترامپ هست رو عوض میکنه. به خاطر پرونده هایی که تو دادگاه داره ترامپ، ریاضیش همیشه این بوده که من حتما باید رئیس جمهور بشم که خودم رو عفو کنم، با اینکه بعیده که مثلا زندان واقعا بره و اینا، ولی ریسکش هست و این همیشه هدفش اینه که رئیس جمهور بشه و خودش رو عفو کنه. الان که بهش سوء قصد شده یه ذره ریاضیه عوض میشه. الان تو ذهنش داره فکر میکنه که من باید رئیس جمهور شم که زندان نرم شاید، ولی اگه رئیس جمهور شم همیشه یه احمقی میاد ممکنه منو بکشه. یعنی این که از کنارش از بیخ گوشش رد شد خطر، واقعا خیلی شانسی بود و این حتما تو ذهنش هست، این که هر لحظه هر بادکنکی بهتره که این یه جورایی نمیدونم که اصلا الان دیگه براش میارزه رئیس جمهور بشه یا نه، ولی مطمئنا انگیزه کامل همچنان داره که رئیس جمهور بشه و هیچی ازش کم نمیشه. یه مقاله توی CNN هست از این کسی که سوء قصد کرده به جان ترامپ به نام تامس کروکس، که میگه که پلیس و نیروهای اطلاعاتی دارن سعی میکنن که بفهمن که دقیقاً این یارو تامس کروکس به چی اعتقاد داشته و چرا انگیزش برای ترور ترامپ چی میتونسته باشه.
و یادداشتی یا سرنخ خیلی قطعی پیدا نکردن. یه نشونه‌ای که پیدا کردن اینه که این یارو تو سرچ هیستوریش سرچ محل سخنرانی سیاستمدارای معروف بوده، هم بایدن بوده هم ترامپ، و ترامپ خیلی به محل زندگیش نزدیک بوده. فکر میکنن حدس میشه زد. خانواده و آشناهاش هم میگن که این خیلی سیاسی نبوده، خیلی مثلا عقاید سیاسی خیلی محکمی نداشته، و الان دارن حدس میزنن که این طرف خیلی افسرده بوده، خیلی عصبانی بوده، میخواسته یه کسی رو بکشه و میخواسته که مشهور بشه اینطوری و بره تو خبرساز بشه، و به خاطر همین ترامپ رو هدف قرار گرفته. توی سرچ هیستوریش یه مس شوتر دیگه، یه تیرانداز جمعی دیگه، ایثن کراملی رو هم جستجو کرده و خیلی در موردش ریسرچ کرده، و حدس اینه که اینم مثل اینایی که میرن یه دبیرستان یا مدرسه رو پر تیر میکنن و تیراندازی میکنن و چند همکلاسیاشون رو میکشن، اینم یه همچین کسی بوده. فقط انقدر توی آمریکا این مس شوتینگ های دبیرستانی زیاد شده که شاید دیگه خبرساز نیست. کانتکستی که ما ایرانی‌ها باید داشته باشیم در مورد این قضیه اینه که آمریکا جامعه بسیار بسیار خشنیه از طریق اسلحه. نمیخوام بگم که نمیدونم ما امنیت داریم اونا امنیت ندارن و نمیدونم از این مقایسه ها نمیخوام بکنم، ولی اگر میخوایم در مورد آمریکا بیشتر بفهمیم و بدونیم، مسئله اسلحه مسئله بزرگیه. هر سال یه چیزی حدود 18,000 20,000 کشتار توسط اسلحه انجام میشه، حالا این جدا از خودکشی و این چیزاست، و این تیراندازهای جمعی هم خیلی زیاده. مس شوتینگا یه چیزی حدود 656 تا سال پیش بوده، یعنی تقریبا روزی یک دونه. یعنی اگه هفته پیش بوده این قصد ترور، از اون قصده تا الان به طور متوسط 7 تا مس شوتینگ دیگه تو آمریکا اتفاق افتاده، و شاید اینایی که اینجوری میخوان مشهور بشن، با کشتن میخوان مشهور بشن، خشونت سیاسی که همیشه بده، ولی از یه نظر اگر اینایی که میخوان با کشتن مشهور بشن سیاستمدارا رو هدف بگیرن، تنها خوبی کوچیکش میتونه این باشه که سیاستمدارا احساس خطر کنن و یه کاری برای اصلاح قوانین مربوط به اسلحه تو آمریکا بکنن. هلو، سلام، چطوری؟ مرسی. بگو. الان من دارم ویدیو میسازم در مورد اینکه معلوم نیست بایدن کناره‌گیری کنه یا نه. نه، همین الان که دارم اینو ضبط میکنم، دوستم زنگ زد گفت بایدن اومده بیرون. بایدن drops out endorses Harris. یعنی اتفاقی که الان میفته اینه که اگر همه دموکرات‌ها بیان پشت این کامالا هریس اگه بیان پشت این کامالا هریس جمع بشن و ازش پشتیبانی بکنن، که خیلی کمپینش رو میتونه سریع شروع کنه و سریع میتونه شروع کنه حمله کردن به ترامپ و این کسایی که پول میدن به حزب دموکرات میتونن شروع کنن پول دادن و همه چیزه. ولی اگر یه سری افراد بیان بگن که نه، حالا تا اینجا که اومدیم، چرا مثلا نمیدونم فلانی نه، چرا میشل اوباما نه، چرا گرچت ویدمر نه، اگه این چیزا رو بگن یه ذره هرج و مرج زیاد میشه و همینجوری شانس این که یه کاندید خوبی انتخاب بشه و همه راضی باشن کم میشه. کامالا به خاطر اینکه وایس پرزیدنت و رسما مثلا اون پولی که تا الان جمع شده رو روش کنترل داره، به نظر بهترین فرده. درسته که زنه، درسته که رنگ پوستش سفید نیست، ولی میشه. ترامپ با اینکه خیلی محبوبه و الانم سوء قصد شده بهش، همه دیگه دارن یقه‌هاشون رو جر میدن براش و دیگه خیلی دعاتیش شدن، ولی کاندیدای خیلی خوبی نیست. یعنی یه قشر خیلی بزرگی خوششون نمیاد از ترامپ و حتی منفوره.
و بعد از این حمله به جونش هم خیلی تکونه خیلی من فکر میکردم که خیلی همه چی رو عوض کنه، ولی مناظره ها بیشتر تاثیر داشت روی این که ترامپ بره بالا تا این سوء قصد به جونش. به خاطر همین واقعا فکر نمی کنم که کامالا هریس واقعا شانس، کاریزما اصلا نداره، ولی لازم نیست کاریزما آدم داشته باشه که ترامپو ببره. ترامپ به اندازه کافی به اندازه همه کاریزما داره. کسی که میتونه ترامپو ببره کسیه که بدون حاشیه باشه، بگه آقا ما اومدیم اینجا یه کاری انجام بدیم، بعد از منطق استفاده کنیم، آروم باشیم. یه همچین شخصی شانس بردنش به ترامپ خیلی بالاست. بایدن نمیتونه این کارو بکنه 100%، و من واقعا خوشحالم که بایدن از بیرون اومده. شانس دموکرات‌ها رو بیشتر میکنه که البته اصلاحات در این سیستم فایده نداره و رای بی رای.